امشب در 24 تلاش تهران برای نزدیکی بیشتر به مسکو و پکن همزمان با افزایش تهدیدهای اسرائیل و غرب. همزمان با ورود عراقچی به چین، رسانه‌ها از سفر قریب الوقوع پزشکیان به روسیه برای افزایش همکاری دفاعی میگن. واکنش‌ها به بازداشت یک روزنامه‌نگار زن ایتالیایی در تهران. هانا نویمن، عضو پارلمان اروپا، میگه این یک گروگانگیری دیگر جمهوری اسلامیه. دخالت خارجی دلیل رسمی اعلام شده برای سقوط هواپیمای آذربایجانی. رویترز میگه مسافران پیش از سانحه صدای انفجار شنیده بودند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با افزایش تهدیدهای اسرائیل و هشدارهای غرب علیه جمهوری اسلامی، مسعود پزشکیان قرار حدود 3 هفته دیگه برای امضای یک توافقنامه همکاری راهی مسکو بشه. سرگئی لاوروف وزیر خارجه روسیه پیشتر گفته بود که در این توافقنامه روسیه و ایران برای افزایش همکاری‌های دفاعی متحد میشن. در همین حال وزیر خارجه ایران هم به چین سفر کرده. عباس عراقچی در پکن گفته پرونده هسته ایران در سال جدید وارد مرحله‌ای میشه که نیاز به مشورت بیشتر با چین داره. اصلی رایزنی و مشورت‌های هم منطقه‌ای، هم بین‌المللی، هم برابر روابط دوجانبه با کشور چین هست. ما در طول سالهای گذشته همواره مشورت‌های نزدیک با چین داشتیم در همه موضوعات منطقه‌ای و بین‌المللی. خب الان طبیعی هست که شرایط حساسی هست، هم منطقه دارای التهابات مختلف است، هم در سطح بین‌المللی مسائل مختلفی وجود داره و همینطور بحث هسته‌ای ما در سال جدید با یک وضعیتی مواجه خواهد شد که نیاز داره که مشورت‌های بیشتری داشته باشه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا، عراقچی وزیر خارجه ایران رفته چین. مسعود پزشکیان رئیس جمهوری به زودی عازم روسیه خواهد شد. دو کشوری که میتونه نقش خیلی مهمی در این شرایط پیچیده برای ایران بازی کنن، مخصوصا الان که تنشش با اسرائیل و آمریکا و احتمالاً بعد از روی کار آمدن دونالد ترامپ بیشتر هم میشه. همینطور این دو کشور میتونن نقش‌های مهمی رو ایفا بکنن. آقای پزشکیان قراره که 3 روز قبل از مراسم تحلیف آقای ترامپ وارد مسکو بشه. پیش از این اعلام شده بود از سمت سرگئی لاوروف وزیر خارجه روسیه که این دیدار و این گفتگوهایی که آقای پزشکیان در مسکو خواهد داشت احتمالاً راجع به گسترش همکاری‌های نظامی خواهد بود. میدونیم که به هر حال جمهوری اسلامی در کنار کره شمالی یکی از متحدان اصلی روسیه است در مسائل نظامی، یعنی پهپادها و موشک‌های بالیستیکی که جمهوری اسلامی در اختیار روسیه قرار داده از یک طرف و سربازان کره شمالی از طرف دیگه بسیار کمک کرده به روسیه در جنگش با اوکراین. در رابطه با چین هم که آقای عراقچی همین الان اونجاست، به دعوت وانگی وزیر خارجه چین به اونجا رفته. بیشتر دلیلی که عنوان شده به شکل رسمی گسترش همکاری‌ها بوده، اما آقای عراقچی حالا هم در صحبت‌هایی که کرده، مقاله‌ای که برای روزنامه ملت چین نوشته، نشون میده که بیشتر متوجه وضعیت حساسی است که در سال 2025 متوجه جمهوری اسلامی خواهد بود. ما هم بحث پایان برجام رو داریم، یعنی برجام وقتی که منعقد میشد یک تاریخ انقضایی داشت که تا اون تاریخ انقضا جمهوری اسلامی موظف بود با اون چیزی که براش تعیین شده عمل بکنه. اگر که زودتر از اون تاریخ انقضا که 18 اکتبر سال 2025 هست، جمهوری اسلامی میتونست اون مسائلی که ازش خواسته شده، اون تقاضاها رو زودتر بهشون جامعه عمل بپوشونه، میتونست یک ریپورتی، یک گزارشی رو شورای امنیت سازمان ملل بده و بحث رو تمام بکنه و برجام رو منقضی بکنه. این اتفاقا هیچ کدام نیفتاد. بعد از خروج ایالات متحده در وضعیت بسیار پیچیده الان جمهوری اسلامی و جهان به لحاظ برنامه هسته ایران قرار داره. پس در آستانه سال 2025 که هم درش یک تاریخ مهم وجود داره در رابطه با برجام و هم احتمال فعال
شدن مکانیزم ماشه، اینها در یک طرف، اینها رو خود آقای عراقچی هم میگن، یعنی بحث و گمان زنی ما نیست، هم بحث هسته ایران هست، هم بحث منطقه‌ای هست. آقای عراقچی هم در مقاله‌ای که نوشته میگه که جهان در یک وضعیت حساسی قرار داره، متوجه خطراتی که جمهوری اسلامی رو تهدید میکنه در منطقه از سوی اسرائیل هست، متوجه آمدن دونالد ترامپ و خطرات اون هست و الان در پی این هست که با این سفر بتونه ارتباطات رو نزدیکتر کنه. داره از یک 50 سال طلایی که در انتظار تهران و پکن هست صحبت میکنه. چند سال پیش جمهوری اسلامی و چین یک توافق 25 ساله امضا کردند، الان داریم رو عدد 50 صحبت میکنیم. یعنی آقای عراقچی معتقده که در 50 سال آینده جمهوری اسلامی خواهد بود که بتونه یک روابط بسیار طلایی با کشور چین داشته باشه. این سفرها باید ببینیم، حالا گذشته از سفر آقای پزشکیان که در سطح دیگری داره انجام میشه، آقای عراقچی در این ماه‌ها سفر بسیار زیاد رفته. بعد ببینیم چقدر به نفع جمهوری اسلامی خواهد بود. در حال حاضر چین مسائل خودش رو مشخصا در رابطه با تعرفه‌های اقتصادی ممکنه که با آقای ترامپ داشته باشه، چون در دور اول خودش تعرفه‌هایی رو وضع کرد که دولت بایدن هم اونها رو حذف نکرد از روی اقتصاد چین. باید دید که چقدر چین در این شرایط فرداد میتونه به جمهوری اسلامی کمک بکنه. ممنونم از تو سمیرا قرای، همکارم در واشنگتن دی سی. ایلان برمن، نائب رئیس انجمن سیاست خارجی آمریکا، هم از واشنگتن به ما پیوست. آقای برمن، خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. همین الان تنش ایران با غرب و به طور خاص با اسرائیل خیلی زیاد هست. همه گمانه‌زنی ها بر اینه که احتمالاً بعد از روی کار آمدن دونالد ترامپ این تنش بیشتر هم خواهد شد. در این حال می‌بینیم که نمایندگان ایران دارن به چین و روسیه میرن. چقدر فکر می‌کنید این دو کشور میتونن اهرمی باشن برای ایران که کمی از فشارهای آمریکا براش کم بکنه؟ فکر میکنم قطعاً این چیزی است که در ذهن مقام‌های رژیم ایران هست. چیزی که تا اینجا در هفته‌های اخیر دیدیم این کاهش نفوذ استراتژیک جمهوری اسلامی در منطقه بوده. واقعیت جدیدی رو شاهد هستیم در میدان. کنترل ایران، نفوذ ایران در کشورهای پیرامون اسرائیل به شدت کاهش یافته، اما مسائلی حل نشده همچنان برقرار هستند. برنامه هسته ایران هست، مسئله اینکه داخل ایران چه اتفاقی خواهد افتاد، جمعیت کشور به صورت فزاینده‌ای راه خودش را از رژیم داره جدا میکنه. بنابراین در همه این مسائل فکر میکنم که رژیم مذهبی ایران نیاز به حمایت بیشتری از خارج داره از هر زمان دیگری در گذشته اخیر. بنابراین انتظار من اینه که تماس‌های بسیار بیشتری بین تهران و مسکو و تهران و پکن برقرار بشه. گمانه‌زنی‌های خیلی زیادی در مورد نقشی که روسیه در سرنگونی حکومت اسد بازی کرد و اینکه احیانا چقدر مذاکره و چانه‌زنی بوده بین آمریکا و روسیه مطرح است. چقدر فکر می‌کنید که اگر بحران ایران هم بالا بگیره ممکن استش که فدراسیون روسیه ایران رو معامله کنه؟ خب این جالبه. قطعا شایعاتی هست که روسیه و تماس‌های مخفیش در مورد سوریه برقرار شدن با آمریکایی‌ها، اما از دیدگاه من رابطه مسکو و تهران بسیار عمیق‌تر و بسیار استراتژیک‌تر هست برای کرملین در مقایسه با رابطه‌ای که با اسد داشتن. فراموش نکنیم که ایران یک مؤلفه کلیدی استراتژی ولادیمیر پوتین هست در جنگش علیه اوکراین. ایران تبدیل شده به یک بازیگر اصلی در جنگ اوکراین و در نتیجه فکر میکنم که روسیه کمتر مایل باشه یا قادر باشه که خودش از ایران دور کنه در مقایسه با رابطه روس‌ها با سوریه. آقای برمن، خیلی‌ها میگن که سیاست خارجی آقای ترامپ به طور کلی انزواگرایانه و مخالف جنگه، به استثنای بعضی کشورها مثلا مثل ایران، چون هم با متحد مهم آمریکا اسرائیل تنش داره، هم خود آقای ترامپ رو قصد ترورش رو داشته. چقدر فکر میکنید که رویکرد آقای ترامپ در دور دومش علیه جمهوری اسلامی حتی ممکن از دور اول هم تندتر باشه؟
فکر میکنم موضع خیلی قوی تری از جانب ترامپ در دور دوم او شاهد خواهیم بود. در وهله اول سیاست فشار حداکثری در دوره اول ترامپ اونطور که او و مشاورانش میخواستند به پایان مورد خواست خودها نرسید، برای اینکه دولت بایدن اون رو متوقف کرد. نکته دوم این که این درکی هست که ترامپ از جنگ گریزان هست، اما این هم باید خیلی روشن باشه و روشن بوده که به عنوان مثال دولت اسرائیل این رو خوب میدونه که تهدیدهای ماهیتی مثل تهدید یک ایران هسته‌ای در قبال اسرائیل این رو باید فوراً حل و فصل کرد. بنابراین هدف اینجا لزوماً پرهیز از جنگ نیست، بلکه پرهیز از یک جنگ طولانی مدت هست که آمریکا رو به دامن خودش بکشونه. بنابراین به همه دلایلی که ذکر کردم اسرائیل دست بازتری خواهد داشت در منطقه در دوره دوم ترامپ و همچنین بسته به اینکه چه اتفاقی بیفته آمریکا تمایل بیشتری خواهد داشت که فشار سیاسی، اقتصادی، حتی نظامی بر ایران وارد کنه تا مطمئن بشه که تنش‌های منطقه‌ای به حداقل میرسن. ممنونم از شما. ایلان برمن، نایب رئیس انجمن سیاست خارجی آمریکا از واشنگتن دی سی با ما. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی هم از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، میدونم که شما منتقد جدی آقای ترامپ هستید، اما در مورد سیاست خارجیش به خصوص در مورد ایران بارها ازش حمایت کردید. از آنچه که تا الان ازش شنیدیم و از آنچه که از اطرافیان شنیدیم و انتخاب‌هایی که کرده، فکر می‌کنید چه نوع رویکردی رو در دور دوم او در مقابل ایران میشه انتظار داشت؟ این رو باید به سه نحو با در نظر گرفتن سه فاکتور اصلی در نظر گرفت و تحلیل کرد. فاکتور اول خود شخصیت آقای ترامپ، فاکتور دوم مشاورین و منسوبین سیاسی و سیاست خارجه و امنیت ملی ایشونه و فاکتور سوم هم تغییرات منطقه به خصوص ایران، سوریه و اسرائیل. پس بریم سر فاکتور سوم، از سومی شروع کنیم بریم به این ور. ایران تا حالا در این چند سال اخیر اینقدر ضعیف نبوده. جمهوری اسلامی بهش دوبار مستقیما حمله شده از طرف اسرائیل، تقریبا تمام سپر دفاع هوایی خودش رو از دست داده. همیشه خب قوای نظامی ضعیفی داشته، چه ارتش چه سپاه از لحاظ کلاسیک بسیار ضعیف بودن، ولی دکترین دفاعی جمهوری اسلامی روی نیروهای موشکیش بود، گروه‌های نیابتیش بود و بعدم مسئله هسته‌ای. خب دیدیم که توان موشکیش توانی است اقلی، توان ضد موشکی و دفاع هواییش هم تقریبا خنثی شده. گروه‌های نیابتی اون که خب حزب الله شاید بگیم اون جواهر روی تاج جمهوری اسلامی بود برای گروه‌های نیابتی، اونم عملاً در حالت بسیاری خنثی شده. ردیف اول رهبران اون همه کشته شدن. حماس تقریباً خنثی شده در غزه و بعد متحد اصلی جمهوری اسلامی دولتی در منطقه به اسم حکومت بشار اسد اونم کاملاً ساقط شد. در الان موقعیتی است که جمهوری اسلامی از یک ضعف عجیب و غریب تاریخی رنج میبره. بریم سر نکته دوم یا فاکتور دوم که مشاورین و منسوبین آقای ترامپ. تیم امنیت ملی ترامپ دو گروه هستند که دو وزنه مختلف رو پر میکنند. وزنه اول افرادی هستند مثل آقای روبیو، سناتور فلوریدا که میخواد بشه وزیر خارجه، آقای والتز اونم نماینده مجلس از فلوریدا که میخواد بشه مشاور امنیت ملی. من همیشه میگم از سرهنگ نیرو ویژه است، کلاه سبز، سابقه رزم داره. آقای پیت هگست که اون هم سروان بود اگه اشتباه نکنم و اون هم سابقه رزم داره، اونم از نیروی زمینی، اون میخواد بشه وزیر دفاع. و خانم استفانیک در سازمان ملل متحد، اونم از ایالت نیویورک، آدمی است که عقیده داره به استفاده از همه قوای ایالات متحده برای مهار کردن دشمناشون. اون سمت قضیه ولی افرادی هستن مثل خانم تالسی گابرد، دموکرات سابق، جمهوری خواه ترامپی امروز که کلاً شدیداً مخالف استفاده ایالات متحده از این قوای حالا اقتصادیش یا نظامیش، حتی رفته بود با اسد دیدار کرده بود، اتهاماتی هست به ایشون در مورد طرفداریش از پوتین و غیره و ذالک، و افرادی هم هستن توی اون کمپ به قول معروف. اما آدمای دیگه هم هستن که به آقای ترامپ و تیم ترامپ مذاکره و مشاوره میدن. یکی از اینها که شبکه فاکس هم اتفاقا خیلی میاد، ارتش خود بازنشسته نیروی زمینی آقای جک کین هست. البته یه اسم دیگر هم اینجا جا انداختم، سپهبد سابق نیروی زمینی کیت کلاک که الان شده نماینده یا برگزیده آقای ترامپ در مورد مسائل اوکراین، ولی اون موقعی که در دفتر معاون رئیس جمهور آقای مایک پنس کار میکرد دست ید طولایی داشت در مسائل سیاسی ایران. همون شخصی بود که مستقیما برنامه تهدید زدن 52 نقطه رو
به تهران ابلاغ کرده بود و گفته بود اگر بعد از کشتن سلیمانی و موشک پرانی اونها به طرف ایالات متحده در عین الاسد کار دیگه‌ای بکنند، 52 نقطه رو من جمله پاستور، من جمله بیت رهبری، من جمله پایگاه‌های سپاه و ارتش رو مورد هدف قرار میدن. بریم سر ارتشپل جک کین. ارتشپل سابق نیروی زمینی است. آقای ترامپ سال 2020 بهش بالاترین مدال غیر نظامی، بهش میگن Presidential Medal of Freedom، مدال ریاست جمهوری آزادی رو با آقای جک کین داد. سال 2003 از ارتش اومده بیرون، ولی هنوز که هنوز یکی از مشاورین بسیار نزدیک آقای ترامپ حساب میشه و هر وقت که در شبکه فاکس میاد و میبینمش، ایشون دارد مستقیما صحبت میکنه در مورد اینکه الان جمهوری اسلامی ضعیف شده و اینکه ایالات متحده و اسرائیل بیش از پیش زمان آقای ترامپ به همدیگه نزدیک خواهند شد و الان فرصت رو داره که به خاطر مسئله هسته جمهوری اسلامی ایالات متحده کاری بکنه. به خصوص اینکه خب مسئله هسته جمهوری اسلامی رو از لحاظ نظامی اسرائیل به تنهایی قادر نیست جاهایی رو که به سختی بانکریزه شدن، یعنی زیر زمین نهفته شدن، رو بزنه. اینها نیاز دارن به تسلیحاتی، به موشک‌هایی که فقط بمب‌هایی که فقط هواپیمای بسیار سنگین ایالات متحده مثل هواپیمای B2 میتونن اونها رو بندازن که عملا نیاز دارد به همکاری ایالات متحده. میخوام بگم تیپی هم که دارن، افرادی هم که دارن با آقای ترامپ مشاوره میدن، یه عدهشون مثل آقای جک کینه، یه عده دیگه‌شون نه، مثل ایلان ماسکه که اون هم آنچنان علاقه‌ای به شاید رژیم چنج یا تغییر یا دخالت مستقیم اینها ندارد، ولی با این وجود آقای ترامپ هم بارها گفته نمیخواد در جمهوری اسلامی رژیم چنج ایجاد کنه، نمیخواد تغییر رژیم کنه و جمهوری اسلامی رو میخواد بیاره سر میز مذاکره برای برنامه هسته‌ای. ولی خب برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی که روز روز به روز دارد پیشرفته تر می شود، به خصوص به خاطر دفاع سیستم موشکیشون، نداشتن سپر دفاعی و تضعیف یا شاید بگیم تحلیل کامل نیروهای نیابتی بزرگش، سوریه، حزب الله، عرض کنم بزرگ شما، حماس، حتی عدم اجازه قوای مختلف میلیشهای عراقی به ورودشون به سوریه، اینها همه نکات بسیار منفی برای جمهوری اسلامی حساب میشه. به خاطر این جمهوری اسلامی ممکنه بره به سمت غنیسازی دوچندان و سریعتر از گذشته، ولی خب غنیسازی کردن و بمب ساختن با این بمب رو روی یک موشک گذاشتن خیلی فرق میکنه. هنوز با اون جمهوری اسلامی فاصله داره، ولی میتونه بمب رو در ظرف چند هفته بسازه، یعنی از 60% غنیسازی به 90% برسه. که میرسیم به فاکتور آخر که خود آقای ترامپ. آقای ترامپ با در نظر گرفتن همه این فاکتورها، ضعف جمهوری اسلامی، نزدیکی و اون قرابتی که دارد با آقای نتانیاهو و ترامپ همیشه رابطه هم شخصی هم سیاسی خیلی خوبی داشتن. کسانی که آقای ترامپ منسوب کرده در قضیه اسرائیل کسانی هستند که شاید یک هدیه الهی است به نتانیاهو، مثلا آقای هاکبی فرماندار سابق ایالات آرکانساس، یک مبشر و مبلغ مذهبی تبشیری و دعاتش است. حتی نمیگه کرانه باختری رود اردن، میگه جودیا و سماریا، است تلمودی، مثلا می‌خواسته توراتیش رو لقب خطا میکنه. ایشون قرار هست در اورشلیم باشه. عرض کنم به حضور شما افرادی هم که در کابینه آقای ترامپ هستند، چه اونهایی که مثل همسر دختر دومش، پدر همسر آقای تیفانی، خانم تیفانی که الان منسوب آقای ترامپ هست در مورد قضیه خاورمیانه، اون هم هیچ دل خوشی از جمهوری اسلامی ندارد. یک لبنانی امریکایی مارونی مسیحی است و اول آمریکایی است، ولی منظورم اینه که لحاظ اونجا نگاه میکنید طرف ایالات متحده و اسرائیل هست. هم پس موقعیت ضعف جمهوری اسلامی، مشاوره‌ای که ایالات متحده خواهد گرفت، آقای ترامپ خواهد گرفت از این مشاورینی که خواستار عمل هستند و مشاورینی که میگن نه، و بالاخره آقای خود ترامپ نزد تصمیم خواهد گرفت. به نظر من فشارها بیشتر خواهد شد. بله احتمال داره که آقای ترامپ و تیمش این گزینه شاخه زیتون رو برای مذاکره به جمهوری اسلامی بدن. ممکنه خب با حسن نیت باشه، ممکنه باشه نه، بگن ما اومدیم مذاکره کنیم، مذاکره نمی‌کنن و اون موقع چراغ سبز رو به اسرائیل بدن یا پشتیبانی کنن از این حمله اسرائیل، یا اینکه نه خود ایالات متحده وارد عمل بشه. ولی اگر میگم برای صحبت غیر طبقه بندی شده و تحلیل خوب و کسی که گوش آقای ترامپ رو داره، صحبت‌های ارتش‌شده بازنشسته جک کین، معاون سابق فرمانده نیروی زمینی ارتش ایالات متحده رو گوش کنید. فرمانده رکن 18 بوده، فرمانده سر 1 هوابرد بوده، فرمانده لشکر 10 کوهستان بوده. آدم بسیار با تجربه‌ای و توی هیئت مدیره بسیار از کمپانی‌های امنیتی نظامی دفاعی هم مثلا جنرال داینامیکس اینا هم میشینه و صمیمیت خاصی هم داره با آقای ترامپ. یه خوبی هم داره اینه که تعارف نداره، حرفش رو میزنه. ولی دو متحد، اگر بشه اسم متحد برشون گذاشت، سنگین وزن جمهوری اسلامی داره، چین و روسیه.
همین الان که داریم صحبت میکنیم وزیر خارجه جمهوری اسلامی پکن رفته. 17 ژانویه کمتر از یک ماه دیگر هم قرار هستش که پزشکیان به مسکو بره. چقدر فکر میکنید که اونها میتونن این فشارهای حداکثری دوم ترامپ رو برای ایران تا اندازه‌ای تسهیل کنن؟ سوال خیلی جالبیه و مثلا پیچیده است. هر چقدر جمهوری اسلامی تضعیف شده ولی یک دو قطبی هم در دنیا به وجود آمده. بله، ایالات متحده هنوز قدرت اقتصادی، نظامی، فرهنگی، سیاسی بلا منازع هست، ولی الان یک جبهه‌ای هم تشکیل گرفته بعد از جنگ اوکراین، بعد از سقوط اسد، بعد از قضیه 7 اکتبر که عملا شما می‌بینید کره شمالی، روسیه پوتین، جمهوری خلق چین، جمهوری اسلامی، این چنین کشورها به حمایت کشورهای دیگه حاشیه مثل ونزوئلا، دیگه سوریه که در این قبال نیست، سوریه که افتاد از این محور یا بگیم از این ستلایت، از این محور اینها، و اینها عملاً بگیم اون جنبش ضد غرب یا جنبش ضد ایالات متحده یا نظم نوین جهانی هستند. آیا چین میتونه کمک کنه به جمهوری اسلامی برای خرید بیش از پیش نفت تحریمی؟ بله. آیا چین میتونه کمک کنه به روسیه برای فراهم آوردن تسلیحات؟ بله. کره شمالی الان 12,000 سرباز اونجا داره. ولی آیا اینها میتونن جلوگیری بکنن کامل و جامع و مانع از آوردن فشار بر جمهوری اسلامی؟ نخیر. همونطور که در 4 سال اول نتونستن. و به خصوص این که اگر ایالات متحده یا اسرائیل یا هر دو قصد حمله نظامی مستقیم داشته باشن، نمیگم بعید میدونم، تقریبا نه و این محاله که چه چین چه روسیه بیاد اونجا نیروهای دفاعی مستقیم بگذاره. در زمینه قضیه صربستان که سال 1995 ایالات متحده وارد شد برای نجات جان کلی از مسلمانان بوسنوی و سرب‌های شمال بوسنی رو بمباران کرد و بعدم سال 98 برای نجات جان مسلمانان کوسوو خود یوگسلاوی صوبه بلگراد رو بمباران کرد. اون موقع حتی روس‌ها یه سری نیروهای رو آورده بودن ولی نذاشتن وارد عمل بشه، یعنی اون موقع هم خودشون از دخالت مستقیم پرهیز کردن. چین هم همینطور. شما رو شاید بگم اشارتون رو میبرم به توجهتون رو میبرم به سال 2003 که ایالات متحده در همین اواخر ماه مارس، بگیم در هولوش فروردین یا اواخر اسفند همون سال 2003 دست به حمله به عراق. شورای امنیت بهش رأی نداده بود به این قضیه. فرانسه که متحد خیلی مهم ایالات متحده است وتو کرده بود. فرانسه یکی از مراودات بازرگانی داشت به حکومت صدام حسین. چین و روسیه هم که 100% مخالف این قضیه بودند. با این وجود جلوی این قضیه رو نگرفت. البته اختلافات و فرقای بسیار بزرگی است بین 2003 و الان، بین نیت‌های ایالات متحده الان و اون موقع، بین ماهیت جمهوری اسلامی، برنامه هسته‌ایش و مسئله عراق 2 سال بعد از 11 سپتامبر. همه اینها هست، ولی میخوام بگم صرف این که حالا دو کشور شورای امنیت ملی مثل شورای امنیت سازمان ملل متحد مثل چین و روسیه مخالف یک قضیه هستن، این صرفاً جلوگیری از این قضیه نخواهد کرد. بعد اینو در این زمینه، در این به قول معروف نقش ترسیم کنه که جهتی شما ایالات متحده رو دارید، متحدینش رو دارید و به خصوص بعد از 7 اکتبر بعدم با آمدن آقای ترامپ صحنه به نظر من معادلات بیشتر عوض شده. و چرا که اگر آقای ترامپ بتونه فشار رو دوچندان بکنه بر این قطبی که با پول چین و سلاح روسیه می‌جنگه، چرا که نه. ممنونم از شما. آرش آرامش شوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن دی سی. وزارت خارجه ایتالیا از بازداشت یک خبرنگار ایتالیایی در تهران خبر داده. به گفته وزارت خارجه ایتالیا، چچلیا سالا هفته پیش در تهران بازداشت شده. بر اساس این گزارش خبرنگار ایتالیایی در سلول انفرادی در اوین زندانی شده. دولت ایتالیا در حال پیگیری دلیل بازداشت این خبرنگار و مذاکره برای آزادی او. در واکنش به بازداشت این خبرنگار، هانا نویمن، نماینده آلمان در پارلمان اروپا، در حساب اینستاگرامش نوشته این اقدام یک گروگانگیری دیگه توسط جمهوری اسلامیه. خانم نویمن نوشته این بازداشت یک حمله دیگه از طرف حکومت ایران به آزادی رسانه، زنان و قوانین بین‌المللیه. به نوشته او این بازداشت‌ها دقیقاً همون کاریه که باید جمهوری اسلامی رو با اون قضاوت کرد. به گفته این نماینده آلمان در پارلمان اروپا، جامعه جهانی باید برای آزادی چچلیا و آزادی همه اونها فشار بیاره. همکارم شاهد علوی در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. شاید چه میدونیم در مورد دلایل بازداشت و وضعیت او؟ خب فرداد، خانم سیسیلیا سالا روزنامه‌نگاری هست که قبلا هم سابقه سفر به ایران داشته. ایشون در واقع شناخته شده است در ایتالیا به خاطر اینکه چند سالی هست در واقع است تقریبا 5 سال پیش یک پادکستی تولید میکنه به نام قصه ها و به خاطر 3 بار حضورش در
اوکراین، حضورش در افغانستان، حضورش در ایران، در مناطق آشوب زده و در واقع روایت کردن اخبار به شکل قصه بسیار معروف شناخته شده است. در ایتالیا جایزه روزنامه‌نگاری در این کشور گرفته. ایشون 22 آذر دوباره وارد ایران میشه با ویزای معتبر روزنامه‌نگاری، خبرنگاری. برای تهیه پادکست هایشون دوشنبه تا جمعه هاست، معمولا بین 7 تا 15 دقیقه است. میاد با اون خانم زینب موسوی، امپراتور اسمش هست، کار طنز میکنه، گفتگو میکنه. با خانم به اسم دیبا برای مرد سالاری در ایران گفتگو میکنه. اینا پخش میشه و یک پادکستش هم در واقع آخرین پادکستش قبل از بازداشت هم پخش میشه با احمد کنعانی که میشه سومین فرمانده سپاه در بیروت سال 62 زمانی که سفارت آمریکا منفجر شد، به عنوان روایت‌های در واقع نیروهای مقاومت. البته خب اون قصه روایت میکنه و به زبان ایتالیایی هست. ایشون رو من اینو بهش اشاره بکنم که وقتی بازداشت میکنن برای 1 هفته در واقع خبرش اعلام نمیشه، با این تصور اشتباه که اگر چیزی نگن ممکنه آزاد بشه. خب بعداً به این نتیجه میرسن که این اشتباه بوده و خبرش تازه اعلام شده از 29 آذر. نکته قابل توجه این هست فردا در مورد بازداشت خانم سالا با این سابقه که عرض کردم پیشتر ایران اومده، اینه که در واقع 27 آذر وزارت دادگستری آمریکا اعلام کرد که کسانی رو دست کم 2 نفر رو در ارتباط با حمله پهپادی به اون پایگاه آمریکایی در مرز اردن که منجر به کشته شدن 3 نفر مأمور آمریکایی شد تحت تعقیب قرار داد. 2 نفرشون رو بازداشت کرده، یکی رو در آمریکا، یکی رو هم در ایتالیا به اسم آبدینی، و گفته بود که این به ایتالیا رفته بود. آبدینی گفته بود این آبدینی از تهیه کنندگان موادی بوده که به تهیه اون پهپاد منجر شده و ایتالیا این رو به خواست آمریکا گرفته، در واقع به آمریکا این رو مسترد میکنه. من همون در واقع ساعتی بعد از این که بیانیه اومد مطلبی پستی نوشتم که این یک خطر هست برای همه شهروندان ایتالیایی و همه ایرانی ایتالیایی هایی که به ایران ممکنه سفر بکنن. و این هم نکته مهمیه که در این موارد جمهوری اسلامی طبق رویه وقتی یک مأمورش جایی بازداشت میشه به هر دلیلی یک اتهامی بهش وارد شده، بازداشت شده، دیگه براش فرقی نمیکنه، بهترین گزینه ممکن رو همون زمان در ایران بازداشت خواهد کرد برای اینکه اینو مبادله بکنه. این رو در داستان مبادله با بلژیک دیدیم، در داستان مبادله با فرانسه دیدیم، در داستان مبادله با در واقع تایلند از طریق استرالیا دیدیم و الان هم در رابطه با آبدینی که در ایتالیا هست و هنوز به آمریکا مسترد نشده. طبیعتاً پروسه استرداد چند ماهی طول میکشه. ایشون رو که یک ویزای 8 روزه داشته برای کار خبری، 3 تا پادکستش تموم شده، 1 روز قبل از بازگشت پنجشنبه 29 جمعه قرار بوده برگرده، بازداشتش میکنن و بعد هم هیچ اتهامی هنوز بهش وارد نشده. کنسول در واقع ایتالیا ایشون رو دیده، با خانواده‌اش صحبت کرده، میگه نمیدونم منو چرا گرفتن. منتها ما میدونیم و نکته قابل توجه این هست، من میخوام این رو از این فرصت استفاده بگم فرداد، این مهمه برای شهروندان هموطنان ما بدونن این رو که مهم نیست شما چند بار به ایران سفر کردید، مهم نیست که شغلتون چیه، مهم نیست که برای چی به ایران سفر میکنید. اگر سفر شما همزمان بشه با بازداشت یک شهروند کشوری که داشتید زندگی میکنید، ممکنه شما به سوژه گروگانگیر تبدیل بشید و ممکنه این 1 ماه و 2 ماه و 3 ماه نیست، ممکنه 4-5 سال طول بکشه. به این ترتیب شما هم جون خودتون رو، آزادی خودتون رو به خطر میندازید، هم در پرتو در واقع به باور من بی‌مسئولیتی دولت‌های غربی به سیاست گروگانگیری کمک میکنید. چون وقتی ایشون بازداشت میشه ایتالیا میدونه این اتفاق میفته، از من روزنامه‌نگار و شما که بهتر اینو میدونه، میتونه یک در واقع اخطار سفر بده، نمیتونه مانع سفر بشه طبیعتا، میتونه اخطار سفر بده، میتونه بگه ایران رو ترک کنید چون ممکنه گروگان گرفته بشید، کاری که انجام نمیده. و الان این خانم سوژه‌شه. البته من اینم بگم در آخر خیلی کوتاه که من تصور میکنم با توجه به اینکه ایتالیا اهل معامله هست، قبلا هم گروگان‌هاش رو در لیبی، در یمن، در افغانستان پرداخت کرده، آزاد کرده. اینجا هم احتمالاً مثل تجربه فرانسه خواهد شد، این آبدین به ایران مسترد میشه به جای آمریکا و خانم سالا آزاد میشه. منتها این چند ماه طول خواهد کشید. ممنونم از تو. همکارم شاهد علوی در واشنگتن.
رویترز به نقل از 2 مسافر و 1 خدمه هواپیمای آذربایجانی که در قزاقستان سقوط کرده گزارش کرده که پیش از سانحه مسافران دست کم 1 صدای بلند شبیه به صدای یک انفجار شنیده بودند. خطوط هوایی آذربایجان رسما اعلام کرده که به گفته اونها دخالت خارجی عامل سقوط هواپیمای مسافربری بوده. به گفته بعضی از منابع دولتی در آذربایجان، یک موشک زمین به هوای روسیه باعث سقوط هواپیمای خطوط هوایی آذربایجان شده. هواپیمای مسافربری امبرایر 2 روز پیش در نزدیکی شهر آکتائو در قزاقستان سقوط کرد که باعث کشته شدن 38 نفر شد. یکی از مسافران نجات یافته از هواپیما شنیدن حداقل 1 صدای انفجار رو تایید کرده. او گفته واضح بود که هواپیما پیش از سقوط آسیب دیده. اونا میگن صدای 2 تا انفجار رو شنیدن، اما من فقط یکی رو شنیدم. کاملا واضح بود. راستشو بخوای دومی رو نشنیدم. اول فقط تعدادی از ماسک‌های اکسیژن افتاد بیرون، نه همشون. اما بعد انفجار دوم همه ماسک‌ها اومد بیرون. اما من صدای انفجار دوم نشنیدم. وقتی اولین انفجار اتفاق افتاد، من به اطرافم نگاه کردم و سریع وضعیت رو ارزیابی کردم. فکر می‌کردم که هواپیما قراره از هم بپاشه. داشتم خودم آماده می‌کردم. چند ثانیه دیگه گذشت. هواپیما تیکه تیکه نشد، اما بدنه کمی آسیب دید. 1 دقیقه گذشت. بازم اتفاقی نیفتاد. شروع کردم دعا خوندن. بعد انفجار مردم از رو صندلیاشون بلند شده بودن. مهماندارا بلافاصله اومدن و به مسافرها گفتن تحت هیچ شرایطی از جاتون بلند نشین. آروم باشین. همه چی خوبه. من حتی مطمئن نبودم که زنده میمونم. فکر میکردم که همه چی تموم شده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، احتمالاً این تصاویری که از نزدیک از بدنه هواپیما گرفتن رو دیدید. حفره‌های روش هستش که خیلی، حالا من نه تخصصی دارم نمیخوام قضاوتی بکنم، شبیه مثلا یورش پرنده ها نیست. برداشت شما بر اساس همین تصاویری که روی زمین دیدیم و نحوه فرود یا سقوط هواپیما تا این لحظه چیه؟ همطور که شما نظرتون بود کاملا مشخصه از اولین نگاه که حفره‌هایی که وارد شده به منطقه محدوده دم هواپیما ناشی از یک انفجار در خارج از هواپیما هست، در محدوده دم حدوداً 150 متری و بارش ترکش‌های انفجار به بدنه آلومینیومی هواپیما کاملا مشخصه که از خارج ورود پیدا کرده و برخی از این ترکش‌ها از سمت دیگر هواپیما خارج شدن و کاملا محل ورود و خروج کاملا فرم سوراخ‌ها و نوع آسیب وارد شده در اطراف سوراخ‌ها کاملا هیچ جای تردیدی باقی نمیگذاره که این ترکش هستش. وقتی که هواپیمایی با یک یا گروهی از پرنده ها برخورد میکنه، این معمولا برخورد در ناحیه دماغه هواپیما یا لبه حمله بالها صورت میگیره، نه در منطقه دم. به هیچ وجه مسئله برخورد پرنده اینجا مطرح نیست. کاملا مشخصه که انفجاری از خارج صورت گرفته. یک موشک با فعال کردن فیوز مجاورتی خودش دم هواپیما رو به اصطلاح اسپری کرده با ترکش های خودش. و ما میدونیم که در محدوده پروازی که در مسیر پرواز هواپیما و به ویژه در محدوده مقصد هواپیما که شهر گروزنی در چچنیا بوده، حملات درون‌های اوکراین در جریان بوده و طبیعتاً سیستم پدافند هوایی روسیه فعال بوده و آماده شلیک به هر تاکید می‌کنم به هر هدف پرنده‌ای بوده. احتمالاً سیستم فرماندهی و کنترل روسیه در اون منطقه دست کم بسیار نامنظم و بدون هماهنگی انجام می شده و در حال اجرای مأموریت بوده. احتمال خیلی زیاد فرماندهی و کنترل مشخصی روی این به ویژه پدافندهای متحرک کنترل نداشته و سیستم های IFF یا کنترل دوست از دشمن هم طبیعتاً به درستی کار نمی کرده و اون خدمه سیستم پانسیر اس یک مجموعه پدافند هوایی متحرک هست، روی کامیون قرار داره، هم میتونه تا 12 موشک پدافند هوایی با برد
حد اکثر تا 20 کیلومتر شلیک بکنه و همینطور تیربارهای پدافندی هم داره. این موشک‌ها سر جنگی 20 کیلوگرمی دارن که 16 کیلوگرمش ماده منفجره هست و دقیقاً هم از فیوزهای مجاورتی استفاده میکنه که به محض نزدیک شدن به هدفش منفجر میشه و کاملا هیچ تردیدی برای من وجود نداره. و همینطور گزارشایی که مسافرانی که زنده ماندن، 29 نفری که زنده ماندن، برخیشون از صدای انفجار در خارج از هواپیما گفتن. برای من و بسیار از کارشناسای دیگه تردیدی وجود نداره که یک موشک پدافند هوایی باعث صدمه اولیه به هواپیما شده و در نهایت باعث سقوطش شده. این خیلی عجیب نیستش که مقامات آذربایجانی میگن حالا به هر دلیلی که هواپیما دچار حادثه یا سانحه شده، بعد درخواست فرود اضطراری کرده و فرودگاه‌های محلی در فدراسیون روسیه بهش حتی اجازه فرود ندادن. خیلی غریبه، نه؟ مجبور شده کل عرض دریای خزر رو رد بکنه تا به قزاقستان برسه. واقعا تأسف باره، چون اگر روسیه این وضعیت رو به سرعت تشخیص میداد و اجازه فرود اضطراری به این هواپیما میداد، به احتمال خیلی زیاد خلبان میتونست در شرایط بهتری هواپیما رو فرود بیاره و دست کم تعداد بسیار بیشتری از سرنشینان هواپیما زنده بمونن. ولی این کار نکرده. روسیه با توجه به قوانین بسیار سخت و غیر قابل انعطافی که داره هیچ اجازه فرودی به هواپیما نداده. حتما البته خب نوار مکالمه خدمه و با برج مراقبت هنوز شنیده نشده، اظهار نظر قطعی نمیشه کرد، ولی من در صورتی که سیستم الکتریکی هواپیما کاملا از کار نیفتاده باشه و به نظر میرسه که از کار هم نیفتاده بوده، درسته در هواپیمای E190 ساخت برزیل امبرایر 3 سیستم هیدرولیک داره، ولی بکاپ های الکتریکی و بکاپ های مکانیکی برای سکان افقی و عمودی دم داره و به نظر میرسه که خلبان همچنان حتی اگر دسترسی به هدایت هیدرولیکی نداشته میتونسته همچنان از سیستم الکتریکی استفاده بکنه. در کابین همچنان برق بوده، کابین تاریک نبوده، در فیلم ها میبینید. پس میتونسته ارتباط رادیویی داشته باشه با مرکز کنترل در روسیه و وضعیت خودش رو خبر داده باشه، ولی متاسفانه روسا اجازه فرود بهش ندادن. دلایل مختلفی میتونه داشته باشه. شاید فکر میکردن که ممکنه فریب باشه، شاید فکر میکردن اگر اجازه فرود به هواپیما بدن ممکنه درون های اوکراینی هم از این فرصت استفاده بکنن و برخی از اون درون ها به اهدافشون برسن و تصمیم گرفتن روسا که همچنان فرودگاه رو بسته نگه دارن. بسیار تصمیم وحشتناکی بوده و این نکته نباید در نظر بگیریم، فراموش بکنیم که همچنان خطوط هوایی بین‌المللی و هواپیماهای مسافربری در معرض خطر آتش زمینی هستند و کمی بیش از یک هفته دیگه سالگرد سرنگون شدن هواپیمای اوکراینی در ایران هستش و سوابق دیگه‌ای هم وجود داره، سرنگونی هواپیمای مالزیایی به وسیله پدافند روسیه و باید شرکت‌های هواپیمایی به این نکته توجه بکنن که به ویژه شرکت‌های هواپیمایی کوچکتر و منطقه‌ای‌تر که ریسک خطر سرنگون شدن هواپیما و جان مسافرها به هیچ وجه به منافع مالی اون نمیارزه و باید در به اصطلاح راه اندازی یا دیسپچ کردن هواپیماها و تعیین تهدیدها و تشخیص تهدیدها و تعیین سطح میزان تهدیدها باید یک تجدید نظر خیلی جدی صورت بگیره. متاسفانه ایکائو مثل خیلی موارد دیگه‌ای که به پشت گوش انداخته در این مورد هم به نظر من خیلی مسئولیت رو بیشتر میتونست قبول بکنه و تاکید بیشتری بکنه روی شرکت‌های هواپیمایی، به ویژه شرکت‌های هواپیمایی کوچک. یه نکته که برای من جلب توجه کرد آقای ندیمی اینه که گروزنی تقریبا فاصله قابل توجهی داره با شرق اوکراین، در تقریبا غرب دریای خزر هست. چطور هستش که اونجا تحرکات نظامی در جریان بوده؟ خب اوکراین در طی به ویژه یک سال اخیر پیشرفت بسیار زیادی در ساخت درون‌های دوربرد کرده و به خاطر حملات سنگینی که روسیه انجام میده به زیر ساختارهای اوکراین، طبیعتا اوکراین هم حق خودش میبینه که تا جایی که میتونه به زیر ساختها و شهرهای روسیه در عمق کشور حمله بکنه تا به نوعی جنگ رو صرفاً از اوکراین ببره به روسیه، به خانه‌های روس‌ها و اتباع روسیه و بهشون نشون بده که این جنگ باید هر چه زودتر تموم بشه. این یکی از سیاست‌های اوکراین بوده و گروزنی هم البته به خاطر اینکه به هر حال نیروهای چچن در جنگ اوکراین نقش داشتن، به ویژه در مراحل اولیه و هنوز هم نقش دارن، طبیعتاً اوکراین
چچنیا و گروزنی رو یک هدف مشروع میدونه و احتمالاً به سمت برخی از مرکز نظامی یا فرودگاه گروزنی درون پرواز میکردن. دقیقاً هدف اونها رو من الان نمیدونم، ولی تا جایی که میتونه تا برد بیش از 1000 کیلومتر درون‌های اوکراینی پرواز میکنن به اهداف قابل توجهی، مراکز سوخت، انبارهای سوخت و پالایشگاه‌ها و کارخانه‌های نظامی و تسلیحاتی روسیه در عمق این کشور حمله کردن. این هم دفعه اول نیستش که روسیه اقدام این چنینی میکنه. خودتون به اون هواپیمای مالزیایی اشاره کردید که اتفاقا در همین نزدیکی حریم هوایی اوکراین توسط روس‌ها منهدم شد. دفعات قبلی هم داشتیم، حتی اگر برگردیم به دوران اتحاد جماهیر شوروی یک هواپیمای کره‌ای رو هم یک بار ساقط کردن. چرا اینقدر تعداد حوادث این چنینی در روسیه بالاست؟ در درجه اول اهمیت کمی هستش که سیستم سیاسی و کنترل روسیه نسبت به جان انسان‌ها داره. ما از تاکتیکایی که در اوکراین استفاده میکنه، هیچ وقت این تاکتیکا رو شما در ارتش آمریکا نمیبینید که از حملات امواج انسانی استفاده بکنه و سربازاش رو به اصطلاح جلوی چرخ گوشت بفرسته. ولی این کاری که ارتش روسیه به طور روزمره انجام میده، نشون میده که به طور کل از نظر فرهنگی نسبت به جون انسان‌ها اهمیت خیلی کمتری قائل هستند. در سال 1983 خب وقتی که احتمال دادن که هواپیمای بوینگ 747 کره جنوبی ممکنه در یک مأموریت جاسوسی باشه، هرچند که میدونستن که هواپیمای جاسوسی آمریکا در فاصله‌ای در حال پرواز از اون هست، ولی این هواپیما رو به خاطر اینکه وارد حریم هوایی روسیه شوروی شده بود در موقع پرواز ساخالین مورد هدف قرار دادن، با علم به اینکه خلبان گفته بود که یک هواپیمای مسافربریه. در مورد پرواز MH70 البته اون فرق میکنه، اون به خاطر این بود که یک سیستم پدافند بوک روسیه وارد اوکراین شده بود و احتمالاً اشتباه تشخیص بوده یا یک هواپیمای جنگنده اوکراین هدف حمله بوده، ولی این موشک‌های بوک به هدفش اصابت نکرده و در نهایت به هواپیمای مالزیایی برخورد کرده. البته اوکراین هم یک بار یک هواپیمای روسی رو به اشتباه سرنگون کرده بود. در هر حال وقتی که استانداردها پایین باشه، سیستم‌های تشخیص دوست از دشمن به درستی کار نکنه، احتمال خطا و اشتباه بسیار بالا میشه. آقای ندیم، میخوام روایت روس‌ها رو هم یه لحظه پخش بکنم. این رئیس سازمان هواپیمایی فدراسیون روسیه گفته که در زمان حادثه فرودگاه گروزنی تحت حمله پهپادهای اوکراینی بوده و همینطور گفته که روسیه آماده همکاری برای بررسی این موضوع. Отмечу, что обстановка в этот день и в эти часы в районе аэропорта Грозный. شرایط در اون روز و مخصوصا در اون ساعات در اطراف فرودگاه گروژنی بسیار دشوار بود. پهپادهای ارتش اوکراین حملات تروریستی رو به زیرساخت‌های غیر نظامی در شهرهای گروژنی و ولادیکاوکاز انجام میدادند. به همین خاطر پوششی در مجاورت فرودگاه ایجاد شد که خروج فوری همه هواپیماها از اون فضا رو فراهم میکرد. علاوه بر این، مه شدیدی هم اطراف فرودگاه وجود داشت. در ارتفاع 500 متری دیدی وجود نداشت. کاپیتان هواپیما 2 بار برای فرود تلاش کرد که ناموفق بود. فرودگاه‌های دیگه‌ای هم بهش پیشنهاد شد. کاپیتان اما تصمیم گرفت به فرودگاه آکتاو بره. اون وضعیت باید به طور مشترک بررسی بشه. ما با همکاری با همکارانمون برای این کار کاملا آماده‌ایم. К этой работе в сотрудничестве с коллегами мы полностью готовы. آقای ندیمی، آیا میزانی از مسئولیت رو میشه متوجه اوکراین هم دونست که در به هر حال کریدورهای هوایی که پروازهای تجاری داره صورت میگیره عملیات نظامی انجام میده؟ من فکر نمی‌کنم اینجا چندان بشه اوکراین رو متهم کرد، به خاطر اینکه اوکراین و روسیه در جنگ به سر میبرن. این مسئولیت روسیه بوده که حریم هوایی خودش رو ببنده به طور کامل، نه فقط فرودگاه‌های خودش رو بلکه هواپیماهای عبوری رو هم ببنده مسیرش رو. ولی به خاطر اینکه به هر حال پروازهای عبوری سود مالی زیادی برای کشور فدراسیون روسیه دارن، طبیعتاً این کار رو نمی‌کنه. ولی به نظر من اینجا اوکراین به خاطر اینکه زیرساخت‌های خودش مورد حملات مداوم روسیه هست، این حق رو برای خودش داره طبق قوانین بین‌المللی که به اهداف درون روسیه حمله بکنه، حتی شامل زیرساخت‌های این کشور بشه، و این مسئولیت روسیه بوده که پروازها رو متوقف کنه. ممنونم. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی، و ممنونم از شما که همراه ما بودید.